ببخشید؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ معصومه کجاست؟ من تو چی؟ خیلی تشنم بود خاله. اگه دنبال لیوان میگشتم از تشنگی خفه میشدم. خودم میشورم و میذارم سر جاش. کجا بودی؟ منظورت چیه کجا بودم؟ همینجا بودم دیگه. چی داری میگی؟ دروغ نگو دختر. من دیدم تو اتاق آقا بودی. خب وقتی میدونی چرا میپرسی؟ اونجا چی کار داشتی؟ نمیدونستی همین موقع است که برسه خونه؟ آقا خوشش نمیاد خدمتکاری بره تو اتاقش. من که خدمتکار نیستم. عجب. فکر کردی صاحب و خانوم این خونه ای؟ چجوری بهت بگم؟ من نمیخوام صاحب این خونه باشم، ولی اگه این اتفاق بیفته مطمئن باش تو رو اخراج میکنم. به چی زل زدی؟ برو لباستو عوض کن. این چیه پوشیدی؟ انگار لباساتو به هم بخیه زدی. به این میگن مد، فشن. واقعا تو از این چیزا چی میدونی؟ دلم نمیخوادم بدونم. فشن همش چرت و پرته. برو از خودت خجالت بکش. لباسامو نگاه نکن، به تو نمیخوره. عجب دختر بی حیاییه. چقدرم وراجه. چی از جون ما میخواد؟ خدا به خیر کنه. بلال اینا دیگه چیه؟ مامان! بلال چی شده مامان؟ چی شده مامان جان؟ حالت خوبه؟ پسرم حالت خوبه؟ بلال بیا احمد بیا اینجا. بیا ببین بلال چه شده. چی شده؟ بلال پاشو پسرم، بالا آورده. بلال بیهوش شده، باید ببریمش بیمارستان.
مامان جان، حال آقا بلال بد شده. آقا احمد بردنش بیمارستان. سمیه اون تلفنو بده به من. شماره احمدو بگیر. گرفتم. الو مامان. الو، حال بلال چطوره پسرم؟ حالش خوبه. دکترها بالا سرشن. انشالله که چیزی نیست. نگران نباش پسرم، ما داریم میایم اونجا. باشه مامان. خداحافظ. خدای بزرگ، تو بخشنده و مهربانی، بزرگ و رئوفی، بهمون رحم کن. سلامتی رو به نوه من برگردون، نوه منو شفا بده، بهش قوت بده. احمد، حال بلال خوب میشه نه؟ به خاطر بی‌توجهی توئه که پسر من الان رو تخت بیمارستانه. اگه بلایی سرش میومد چی؟ نه بلایی سرش نمیاد. حالش خوب میشه. باید خوب بشه. دعا کن که حالش خوب بشه. اگه خدایی نکرده بلایی سرش بیاد هیچ وقت نمیبخشم. معصومه. بلایی سرش نمیاد. شما پسرتون مسموم شده؟ متاسفانه دیر رسوندینش، ممکنه خوب نشه. من مدر رو شستشو دادم ولی چی؟ دعا کنین که خداوند سلامتیشو بهش برگرد. یعنی چی؟ منظورش چیه؟ خدای بزرگ، خدای من، حال بلالو خوب کن. خدای سلامتی رو به پسرم برگردون. نه چه خوشمزه است. صبح وای میسته که من کاری خونه رو بکنم. منظور چیه که وای میسه شما کارا رو بکنید؟ بیا خودت نگاش کن. تو اصلا خجالت نمیکشی نه؟ نشستی اینجا داری غذا میخوری؟ اونم رو صندلی آقای خونه. من 40 سال تو این عمارت کار میکنم، یه بارم روی این صندلی ننشستم. هیچ کدوممونم به وسایل صاحب خونه دست نزدیم. خاله جان، اشتباه از خودتون بوده. انقدر دل و جرأت نداشتی که بشینی روی صندلی آقا و غذا بخوری. ضمناً کدو دست خوردن که خجالت کشیدن نداره. عجب بابا عجب، کل اعضای خونه نگرانن، اون وقت اینجا نشستی و داری غذا میخوری. من وقتی نگرانم گشنم میشه. باید شکممو پر کنم دیگه. بذار شکممو پر کنم، اون وقت میتونم با ذهن بازتری دعا کنم. اون وقت خودت هم میبینی آنچنان دعایی میکنم که بلات سرپا میشه. ببینم قرار کلفت نوکرات بیان ظرف غذای خانمو جمع کنن؟ داره؟ شانو زود باش میزو جمع کن تا خاله عزیز و مهربونم منو به خاطر یه ظرف غذا از خونه بیرون نکرده. او این تا حالا دست به سیاه‌سفید زده؟ امان از دست شما، همه مثل همن. وای مامان، بلال من، بلال عزیزم خوب میشه مگه نه؟ معصومه، خودتو کنترل کن، حالش خوب میشه. چرا اینقدر نگرانی؟ تو چطوری پسرم؟ بلال بهتر شده؟ مامان حالش خوب میشه، چرا داری گریه میکنی؟ دکترها دارن سعیشونو میکنن، خوب میشه، نگران نباش. بلال چطور خانم؟ ضربانش داره میاد پایین. وای خدا.
دکتر حالش چطوره؟ بلال چطوره؟ لطفاً بیرون باشید. بیرون باشید من اینجا لطفاً. نمیرم. اما آقای من دکتر نمی‌رم. پسر پسرم منتظر باشین. میام بهتون میگم. من اینجا نمیرم. میخوام پیش چیزی پسرم نیست، بمونم. چیزی نیست. نمی‌خوام بذار برم دکتر بیرون. کارشو نه، بکنه. من مامان نمی‌خوام. لطفاً بریم بیرون. میخوام پیش آروم باش پسرم عزیزم. بمونم. مامان جان لطفاً با معصومه بریم مامان. بیرون. دکتر جان منتظر خواهش میکنم باشید. وضعیتش خوب نیست. بیرون باشید میام بهتون توضیح میدم. لطفاً. در ببند. بی خیال. فکر کنم خبرای بدی از بیمارستان رسیده. بیچاره بلا. پسر خوبی بود. من اصلا سر در نمیارم. بچه‌م یکم غذا خورده دیگه. آخه مسمومیت از کجا در اومد؟ مامان اینا به خاطر معصوم است. همش تقصیر اونه. نه اتفاقا. معصومه خیلی حواسش به خورد و خوراک بلال هست. حداقل من با شناختی که از معصومه دارم اونو مقصر این ماجرا نمیدونم. دارم میبینم چقدر حواسش هست. کلی کاغذ فست فود تو اتاق بلال دیدم. معصومه؟ اون داره چی میگه؟ نه مامان، من خبر ندارم. نمیدونم اون پاکت‌ها از کجا میان. خبر ندارم. من در جریان نبودم. من که کاملا گیج شدم. یه بچه به این سن اینقدر پول از کجا میاره؟ مامان خیلی ساده است. این حماقت‌ها از من و شما بر نمیاد. کی جز اون به بلال پول میده؟ نه مامان. احمد، من چرا باید به بلال پول بدم؟ چرا باید بهش پول بدم؟ الان دیگه دروغ گفتن فایده نداره. اتفاقی که نباید میافتاد افتاده. نه من این کار نکردم. خطر از سر بلال گذشت. تو همچین شرایطی احتمال نجات خیلی کمه. خدا رو شکر حالش بهتره. اگه در آینده بازم بی توجه بشین ممکنه بیشتر مراقب باشین. ممنونم. خدا رو شکر خطر رفت شد. خدایا خیلی ازت ممنونم. حال بچم خوبه. احمد برو یکم صدقه بده و از دکتر و پرستارا تشکر کن. چشم مامان. باید چند تا بزن بیاریم قربونی کنیم. مامان خیلی ازت ممنونم. آهای کجا داری میری؟ غذا آماده است؟ حلوا چی؟ درست کردی؟ آره حسینا حتما درست کرده. کجاست پس؟ نمیدونم که. تنبلی نکن دیگه، زود باش برو الان مهمونا میرسن. وای خدای من چه بز داری چی کار بزرگی. میکنی حسینا؟ بهش دست نزن، این بز برای قربونیه. واسه قربونیه؟ وای شاهزاده برگشته. بله. حالت چطوره؟ چی کار میکنی؟ نباید خدمتکارا رو اینطوری بغل کنی. خانم گفتن شاهزاده که اومد برای دور کردن چشم بد و قربونی کردن باید دستشو بذاره روی بزه. برو بلال، برو دستتو بذار روی بز. بلال چی شده؟ وای چی شده بلال جان؟ خدایا چی شده معصومه؟ تو گذاشتی بوزه به بلال شاخ بزنه؟ نه. بیا بلال. حالت خوبه پسرم؟ آره. شما شوخیتون گرفته؟
عزیزم بلال، چیزی نمیشه پسرم. تو خیلی شجاعی. کلی خدمتکار تو این خونه هست که کارای تو رو بکنه. فقط 3 نفر مسئول کارای تو هن. مامان، من و بلال. لطفاً حواستو جمع کن. اول یه اشتباه بزرگ سر مامان، حالا هم که این اتفاق برای بلال افتاد. ولی من کاری نکردم احمد. مامان بهم گفت. ببین معصومه، اشتباه خودتو گردن کسی ننداز. اگه اشتباهی کردی باید گردن بگیری. مامان شما خودتون بحث گفتین کردن که کافیه. اتفاقی که نباید میافتاد افتاد. خودت خوب میدونی که چقدر روی بلال و مامانم حساسم. دیگه هیچ اشتباهی نباید از سمت تو تکرار بشه. درست بخواب پسرم، کمرت درد میگیره. معصومه، اصلا ازت انتظار نداشتم دروغ بگی. مامان جان من بهتون دروغ نمیگم. حسینه از طرف شما اینو بهم گفت. خانم جان تو رو خدا، من اصلا چرا باید همچین چیزی بگم؟ حسینه چرا دروغ میگی؟ خودت بهم گفتی. نه خانم اشتباه میکنین. من چرا باید آخه همچین چیزی بگم؟ من اصلا اهل دروغ گفتن نیستم. دروغ گفتن خیلی کار بدیه. به هر کی بخواین قسم میخورم، به خدا قسم میخورم. ایشالله اگه دروغ بگم مادر پیر بیچارم بمیره. کافیه دیگه. چشم. مامان باور کنین داره دروغ میگه. هر چی که لازم بود و هم دیدم و هم شنیدم. قضاوت سخته. هر اتفاقی که افتاده به خاطر حواس پرتی تو بوده. ولی یه چیزو یادت باشه، ما و خانوادمون تحمل این حواس پرتی ها رو نداریم. این کارا زندگی نوعی منو به خطر میندازه. معصومه چی شده؟ چرا داری گریه میکنی؟ معصومه دارم ازت سوال میپرسم، خیلی دلم شور میزنه. بگو چی شده؟ بلال چی شده؟ مسموم شده. بلال با چی مسموم شده؟ خطر از سر گذشت. آقا رو ببین چقدر عصبانی شده. ولی حالش اونقدر هم خوب نیست. نمیتونه درس بخونه. شما میتونید برید. اون میاد اینجا به بلال درس بده. برای چی جلوی اون اینطوری گریه میکنی؟ معصومه چه بلایی سرت اومده؟ چرا انقدر بچگونه رفتار میکنی؟ نمیتونم خودم رو کنترل کنم. برای چی؟ من میخوام تو رو قوی ببینم، مثل مامان. ولی احمد من اصلا قوی نیستم. من نمیتونم احمد، نمیتونم خودم و اشکامو کنترل کنم. میدونی که از گریه‌زاری خوشم نمیاد معصومه.
اگه میخوای به گریه کردن ادامه بدی برو تو اتاقت گریه کن. اینطوری جلوی خدمتکارا نه. میدونی هنوزم فرقی نکرده، همچنان خوشگله، همونقدر معصوم. جدی؟ ولی نمیدونم فاروق، احساس میکنم اصلا اونجا خوشحال نیست. ببین حتی اگرم اینطور باشه چه کاری از تو برمیاد؟ میخوای چی کار کنی؟ فاروق میدونی اون شبیه یه شاه دخته که تو قصر شاهزاده گیر افتاده، کاری هم از دستش بر نمیاد. اون شاهزادم شوهرشه، خوشحالیش یا ناراحتیش به تو هیچ ربطی نداره. میفهمی که؟ تو نمیگفتی نمیفهمیدم. در ضمن آخه تو از عشق چی سرت میشه رفیق من؟ ببین برادر، امیدوارم این عشق طوفانیت زندگی اونو سخت‌تر از الانش نکنه. قهوه بخور. ممنونم، خیلی خوشمزه است. مامان داری گریه میکنی؟ مامان خوبی؟ نه بلال جان، تو تمام زندگی منی. اگه اتفاقی برات بیفته من میمیرم. پسر قشنگم. وای حسینا، عجب چیزی پختی. دلم میخواد انگشتامو بخورم. به نظر من تو یه ذره هم عقل نداری. به اینقدر نلنبون، اگه سیر شدی برو یکم کار کن. دارم غذا میخورم. خاله، بله پسرم. من شماره فرازو بهتون میدم. بهش زنگ بزنید و بگید تا وقتی که بلال بهتر نشده لازم نیست بیادش اینجا. چشم. اینم که جواب نمیده. ای بابا کجا رفتی؟ یکم بدم خانوم بچشه. این دیگه کیه؟ میسکالم دارم. الو؟ به خدا رو شکر، چه عجب آقا فراز بالاخره جواب داد. خیلی دلم میخواد صداتو بشنوم. شماره‌مو از کجا آوردی؟ تو به این چیزا کار نداشته باش، همه چی داره واسط خیلی خوب و دقیق پیش میره. اول که حضوری دیدمت و حالا شماره تلفنتو گیر آوردم. ببین حسینا، دارم محترمانه بهت میگم، سعی کن بفهمیش اگه شکایت تو به آقا احمد بکنم اخراجت میکنه و وقتی برگری روستا
مرگ در انتظارته. مرگ هیچ وقت سراغ حسینه نمیاد. حسینه خودشونیه که میکشه. تو چی؟ حالت چطوره؟ اینقدر برات احترام قائلم ولی تو به من هیچ ارزشی نمیدی. احترام تو برای من پشیزی ارزش نداره. دیگه به هم زنگ نزن. اوه، گوشی رو من قاط میکنی؟ نشونت میدم، صبر کن. به خدا قسم اگه تو اون معصوم جونتو از این خونه بیرون نکردم اسمم حسینا نیست. حالا بشین و تماشا کن. آره بیا زود باش بخور. نه. بله، چرا به حرفم گوش نمیدی؟ بیا بخور. نمیخورم. بیا بخور دیگه. نه. مامان دوستم اومد. ای وای، آقا شما که هنوز سوپتون رو نخوردین. بیا من بهت میدم. نمیبینی من دارم بهش سوپ میدم؟ معصومه. میدونین خانوم، بچه مریض اصلا نباید گرسنه بمونه. راستی خانوم جان، مادر من عادت داشت که منو کتک بزنه، ولی وقتی من مریض میشدم با هم مهربون میشد. آقا بلال خیلی پسر خوبیه. ببینین چجوری سوپشو میخوره. خوشمزه است نه؟ حسینا، از این به بعد مسئولیت بلال با توه. تو هم بیا بیرون. بیا دهنتو باز کن. آفرین آفرین. تو هم باید مثل حسینا با بلال مدارا کنی یا لوسش کنی. ولی مامان خودتون میگفتین باید بلال مستقل بار بیارم. نظر آدم ها تو شرایط و اتفاقات مختلف عوض میشه. نوه من تا پای مرگ رفته. باید مثل حسینا باهاش مهربون باشی. حسینا خیلی معقول تر از تو رفتار میکنه. از این به بعد حسینا از بلال مراقبت میکنه. تو تمرکز تو بذار روی رابطت با احمد. بیشتر بهش توجه کن. احمد خیلی ازت ناراحته. خودم به همه این مشکلات رسیدگی میکنم. تو عروس مایی. باید قلبت تماماً برای بلال و احمد بتپه. ولی چیزی که میبینم اینه که تو از حسینا کینه به دل گرفتی. هر حرفی که میزنی بدگویی و شکایت از اونه. قبول دارم که اون فقط یه خدمتکاره، ولی اگه با اونا با احترام رفتار کنی اون وقت از اونا هم عزت و احترام میبینی. معصومه، بهت که گفته بودم نیای. حال بلال اصلا خوب نیست. من به خاطر بلال نیومدم. منظورت چیه؟ به خاطر تویی که اینجا.